خب مثل دیروز بچه‌ها ست سوم یخشون باز شد و شدن همونی که ازشون انتظار میرفت و خوشبختانه تونستن این ست رو بگیرن. امیدواری ها رو زیاد کردن. وقتمون کوتاه. مومن مقدم روی این صفحه لمسی ما میخوان یه توضیحاتی رو در مورد روند ست سوم ارائه کنن. خدمتتون عرض کنم ما دو تا چهره متفاوت از ایران دیدیم در ست دوم و سوم که خوشبختانه مهمترین عاملش برگشت بازیکن‌ها تو روحیه‌شون بود و سیستم حمله تیم آمریکا رو می‌خوام خدمتتون عرض کنم در این بازی فرق کرد نسبت به بازی دیروز. ابتدا در اوایل بازی از سرعت و در انتها دو گوش آنتن استفاده کردن. خب خواستن دفاعمون رو باز کنن که بیشترین حمله رو باز در منطقه 4 خودشون داشتن که روی دفاع کوتاه یا دفاع ضعیف‌تر ما بودن. خب امتیازهای زیادی گرفتن ولی با هوشیاری دفاعمون تونستیم ما خنثی‌شون کنیم و در توپای برگشتی موفق شدیم. حالا در زمینه بیشتر صحبت می‌کنیم. ببین آقای آرش اخبارش رو خدمت بینندگان از تقدیم بکنه، بعد ما برگردیم اگر فرصتی بود روی دستگاه لمسی هم توضیحات شما رو بشنویم. بفرمایید آقای آرش. خواهش می‌کنم. یه خبری که واقعا جای تعجب داره. فدراسیون جهانی پرچم ایرلند جنوبی رو به جای پرچم عزیز کشورمون به سالن فرستاده بود و متاسفانه دیروز ما پرچم کشورمون رو نداشتیم دقایقی، ولی امروز این مسئله رو حل کردن و در خصوص سعید معروف باید بگم که چند سایت خارجی سعید معروف پاسور تیم ملی کشورمون رو مغز متفکر یا جادوگر والیبال ایران نام بردن به دلیل اون امتیازی که در ست سوم و آخرین امتیازی که با جا خالی گرفت. فکر میکنم این لقب رو به سعید معروف دادن. در خدمتتون هستم. خیلی متشکرم آقای آرایش. آقای مومن مقدم روی این صفحه لمسی هم توضیحات شما رو بشنویم. خب بخوایم تاکتیک حمله تیم آمریکا رو ما یه بررسی داشته باشیم. خب در ست چهارم همونطور که خدمتتون عرض کردم ما بیشتر بحث حمله از دو گوش آنتن داشتیم. خب اینا متوجه شده بودن که ما دو گوش آنتنمون خب یه خورده ضعیف‌تر است توی بحث دفاعی و تاکتیک دفاعی ما جمع وای می‌ایستادن بخاطر به واسطه اینکه در روز قبل بیشتر باز تاکتیک حملهشون روی سرعت و پایپ بود ولی امروز کلا تاکتیک حملهشون عوض کرده بودن و از دو گوش آنتن یا دو گوش تور داشتن کلا حمله می‌کردن. خب اینجا لازم بود که ما از لحاظ دفاعی یه خورده بازتر باشیم و تا حدودی موفق بودیم مخصوصا اوایل ست چهارم، ولی در انتها باز هم بی‌نظمی خط دفاعیمون یه خورده خب به چشم می اومد. نتونستیم اون نظمی که اول ست داشتیم و خیلی خوب بچه‌ها بازی کردن مخصوصا تو توپگیری خب خیلی خوب بودن. لازم میدونم اینجا از بازی خوب امروز سامان فائزی، فرهاد قائمی و غفور خب نام ببرم که خیلی خوب بودن امروز با توجه به اینکه بیرون از زمین بود، ولی خب اومد تو سامان فائزی خیلی خوب بازی کرد و باعث شد خب امتیازات خیلی خوبی هم توی دفاع و هم توی حمله داشته باشه واسه تیم ایران. فکر کنم امیدواری‌ها رو بیشتر کرد امروز. غفور با توجه به اینکه ما خب توی این بازی مخصوصا با آمریکا ما دریافتمون آنچنان آمار خوبی نداشتیم نسبت به شهرام محمودی بازیکنی هستش که با ارتفاع کمتر و سرعت بیشتر میزنه. این در صورتی هست که دریافت عالی برسه به پاسورمون بتونه تک دفاع یا حتی بعضی موارد با اینکه خیلی سرعتش زیاده است بعضی موقع بی دفاع هم حتی شهرام میزنه، ولی در صورتی که دریافت نرسه قابلیت امیر غفور تو این بحث برای توپ‌های بلند خب خیلی بهتر ازش. حتی دیدیم با سه دفاع هم توپشو توی زمین آمریکا میخوند و استفاده از دفاع کنارها امروز خب خیلی واسه حمله ما قابل اهمیت بود و بچه‌ها تا حدودی تونستن از این امر استفاده کنن. انشالله در بازی آینده ما امیدوار باشیم که باز هم خطاهامون کمتر بشه و هر چی رو به جلو میریم انشالله امتیازهای لازم رو بگیریم، مخصوصا نزدیک میشیم به مسابقات داخل کشورمون اونجا دیگه کلا به پختگی کامل رسیده باشه انشالله. وضعیت معصومیت بچه‌ها هم مزید بر علت شده. خب دقیقاً خب